إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. آرزو می کنم که خداوند طاعت و عبادتتون رو بپذیره و تا این لحظه تونسته باشید از ماه مبارک رمضان بهترین استفاده رو کنید و بهترین بهره رو ببرید. امروز ما هر روز که از خواب بیدار می شویم، هر روز که روزی رو از ماه مبارک رمضان شروع می کنیم و هر روزی رو که یک روز از رمضان رو وداع می گوییم، در واقع داریم مثل این که یک روز از بهترین روزهای عمرمون کم می شود، از بهترین لحظات. ببینید شما، ماها شبیه چه کسی هستیم؟ ماها شبیه کسی هستیم که مثل یک مجسمه یخی هستیم که هر روز بخشی از ما آب می شود. ولی مهمتر از همه این لحظاتی است که واقعا دست نیافتنی است. این ماه دست نیافتنی است. نگذارید آسان برود، نگذارید به راحتی برود، چون دیگه بر نمیگرده. تا سال دیگه نمیدونیم واقعا ما میمونیم یا نمیمونیم. امروز هم دروازه دیگری از دروازه های بهشت به روی ما گشوده شد و این نعمت بزرگ رو از دست ندهیم. این دروازه عظیم رو، نعمت رو فرصت بدانیم. اگر اونایی که تا این لحظه در فکر خودشون نبودند، یادشون نبوده است، در فکرش نبودند، بدانند که خداوند خوان کرمش به روی همه ما گشوده شده است و سعی کنیم از اون به درستی استفاده کنیم. صبح که بیدار میشید، وقت سحر که بیدار میشید، دعا کنید و از خداوند بخواهید که تمام خیر و برکتی که در این روز هست رو نصیبتون کنه. پیامبر اکرم علیه السلام بهترین دعاها رو میکردند، بیشترین دعاها رو میکردند. هیچ کسی به اندازه پیامبر دعا نمیکرد، هیچ کسی به اندازه پیامبر استغفار نمیکرد، در حالی که خداوند گناه قبل و بعد اون رو بخشیده بود، در حالی که معصوم بود از گناه، ولی باز هم بیشترین توبه و استغفار رو میکردند و بیشترین دعا. و یکی از دعاهای مهمی که میکردند این بود که میفرمود وقتی روز شروع میشد، میفرمود خدایا خیر این روز رو نصیبم کن و از شر اون مرا حفظ کن. و نه تنها روز رو، بلکه اگه باد میومد همین دعا رو میکرد، اگه بارون میومد همین دعا رو میکرد، اگر یعنی خیر اون نعمت رو میخواست و از شرش به خداوند پناه میبرد. اما روزهای ماه مبارک رمضان روزهایی هستند همه لحظات اون خیر هست. یکی از قضایایی که خیلی مهمه در اینجا بهش بپردازیم بحث دعا هست. دعای در ماه رمضان بسیار مهم هست. اون رو غنیمت بشیم، بهش اهمیت بدیم و یک لحظه رو از اون از دست ندهیم. یک لحظه رو حتی از دست ندهیم که بسیار مهم هست و اهمیت اون رو به خوبی بدونیم. و در حدیثی از رسول الله علیه السلام فرمودند که ثلاث دعوات مستجابات، 3 تا دعا هستند که این 3 تا دعا مستجاب هستند، مورد قبول خداوند از ورد نمی شود. شما روز رو روزه می گیرید، ولی مواظب باشید که این موضوع رو از دست ندهید. فرمود 3 تا دعا هست از خداوند اون رو میپذیره و رد نمیکنه. یکی فرمود دعوت الصائمی، دعای انسان روزدار. دعای روزدار مستجابه، دعای روزدار مستجابه که خداوند دعاش رو قبول میکنه. و در قرآن کریم هم وقتی که بحث دعا رو کرد، در بعد از آیات روز فرمود ادعونی استجب لکم، دعا کنید که دعای شما رو اجابت میکنم. دعای شما مورد اجابت قرار میگیره و دعا کنید. پس یک دعایی که فرمود دعای انسان روزدار مستجاب هست. دوم فرمود دعای مسافر و سوم فرمود دعای انسان مظلوم. باید حتما انسان مؤمن مواظب این باشه که در این ماه مبارک رمضان لحظه‌ای رو هدر نده
و دعا کنه. رسول الله علیه السلام در وقت افطار فرمودند چه اوقاتی هست. ببینید چه اوقات خوبی رو ما داریم در رمضان. بعد از عصر تا غروب آفتاب وقت اجابه دعا هست. بعد از اینکه افطار کردی وقت افطار وقت قبول شدن دعا هست. وقت سحر وقت قبول شدن دعا هست. وقت قنوت وقت قبول شدن دعا هست. وقت تهجد وقت قبول شدن دعا هست. ثلث آخر شب یعنی 1/3 آخر شب وقتی است که خداوند منادی ندا می‌دهد هل من مجیب فاستجیب له هل من مستغفر فاغفر له و هل من سائل فاعطیه. منادا ندا میده در ثلث آخر شب و خداوند در اون لحظه نزدیکترین لحظه است که انسان به خداوند نزدیک می شود و در اونجاست که میفرماید آیا کسی هست که دعا کند که اجابت کنم دعایش رو؟ و خداوند میفرماید آیا کسی هست که طلب کند که طلبش رو بهش بدم؟ و هر کسی و کسی هم هست که در اون لحظه از خداوند پناه بخواد و خداوند پناهش میدهد. لحظات بسیار مهمی است. پس سعی کنید که همه لحظه ها رو با دعا آباد کنید که دعا بسیار بسیار وقت مهمی است، مخصوصا در وقت افطار و در وقت سحرمون که خداوند به ما امر فرموده است که پیامبر امر فرموده است که دعا کنیم و از خداوند بخواهیم چیزهایی رو که طلب میکنیم. در اینجاست که ما لحظه های بسیار مبارکی رو داریم، لحظه های بسیار عزیزی رو داریم در این ماه مبارک رمضان که برای اجابه دعا بسیار بسیار مؤثر هست. و دعا خواستن، ببینید یکی از دعاهای پیامبر این هست که خدایا 2 چیز رو طلب میکرد، یکی رضاک و الجنه، رضایت تو و بهشتت رو. و هر روز پیامبر اکرم علیه السلام فرمود در هر روزی خداوند یک دعا رو از بندگان روزدارش در ماه مبارک رمضان میپذیرد. یعنی یک دعای شما مجاب می شود، در هر روز دعایی از شما پذیرفته می شود. پس سعی کنید برنامه ریزی کنید برای دعاهاتون و این ماه رو از خداوند بخواهید که شما رو یک دعای مهمی انجام بدید. هر دعایی که می کنید دعاتون مستجاب می شود و بهشت خداوند رو برای خودتون به وسیله دعاهایی که می کنید تضمین کنید. این خیلی مهم هست. وعده‌ای که داده شده است، وقت افطار، وقت سحر، وقت نصفه شب یا آخر شب و همچنین وقتی که شما در قنوتتون دعا میکنید، به اضافه اینکه در هر روزم یک دعا مستجاب است. در هر روزم یک دعا دارید. حالا هر وقتی از روز، هر پاسی از روز این دعا رو انجام دادید، چقدر مهم هست و چقدر برکت دارد این ماه مبارک رمضان. ما هر روز هر چی رو میگیم در خصوص این ماه، واقعا لحظه لحظه اون پر از خیر و برکت، پر از اجر، پر از نعمت فراوان هست و حق هست که بگوییم بزرگترین سبب برای اینکه انسان به بهشت برین برسد روزه هست. روزه رو از دست ندهید که واقعا خیر بزرگی رو از دست میدهید. خداوند در مورد موضوع سحر بسیار اهمیت داده و فرموده است که والمستغفرین بالاسحار. وقتی که در مورد انسانهای شایسته صحبت میکند، یکی از یک دسته از انسانهایی که انسانهای شایسته هستند، کسانی هستند که در وقت سحر به استغفار مشغولند. پیامبر اکرم علیه السلام میفرمود والله انی لاستغفر الله فی اليوم اکثر من 100 مره. در روایت فرمود اکثر من 70 مره، بیش از 70 بار از خداوند استغفار و طلب مغفرت میکنم. و همچنین در روایت دیگه فرمود بیش از 100 بار. و در نمازهامون استغفار میکنیم بعد از اینکه سلام دادیم. لحظات مهمی رو یا در سوره نوح خداوند فرمود و قلت استغفروا ربکم انه کان غفارا. از خداوند استغفار کنید که خداوند غفار است. یرسل السماء علیکم مدرارا و یمددکم باموال و بنین و یجعل لکم جنات و یجعل لکم انهارا.
این خیلی مهمه. فرمود طلب مغفرت کنید، طلب بخشش کنید، چون خداوند بسیار بسیار آمرزنده است. یرسل السماء علیکم مدرارا، و آسمان رو بر شما میباراند، یعنی باران فراوانی که سبب زنده شدن شما هست رو قرار داده است. و یمددکم باموال و بنین، به شما اموال و فرزندان خواهد داد. بعضی از اهل علم گفتند که میگن یکی از اهل علم، بعضی میگن ابن عباس بوده است، بعضی کسای دیگر رو میگن که یه شخصی اومد از ابن عباس پرسید که راهی رو به من بگو که نعمتم فراوان بشه. فرمود استغفار کن. اون رفت، کسی دیگری اومد، یا در جلسه دیگه یا در همون وقت کسی دیگری اومد گفت که دعایی برای من بکن که فرزنددار بشم. گفت برو استغفار کن. یکی دیگه اومد ازش پرسید که به من دعایی به من یاد بده که مالم فراوان بشه. گفت برو استغفار. گفت سوال کردن، گفتن چرا به همه اینها میگی برو استغفار کن؟ گفت که خداوند فرموده است که قلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا و یمددکم باموال و بنین و یجعل لكم جنات و یجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. انسان وقتی که از خداوند طلب مغفرت می کند، در واقع از خود وقار برای خداوند قائل است. وقتی که خداوند یکتا رو می پرستد، وقتی که دلش همراه با زبانش به ذکر و یاد خداوند مشغول هست، وقتی که دعا می کند، مخصوصا شما دعاهایتون رو همراه این عبادت عظیم قرار بدید. ما همیشه دعا می کنیم، همیشه مشغول دعا هستیم، ولی دعایی که همراه با روزه هست دعای دیگری است. دعایی که همراه با روزه است چیز دیگری است که قابل مقایسه با هیچ روز دیگری نیست و این خیلی مهم هست. شما همراه با عبادت عظیمی چون روزه مشغول به دعا هم هستید. پس سعی کنید که بهترین دعاهاتون رو، بهترین چیزهایی رو که از خداوند می‌خواهید رو در این روز قرار بدهید که دعا کنید و هر چی رو از خداوند دوست دارید بطلبید، که دعا اصل همه عبادات هست. و خداوند فرمود، یا به عبارت دیگری در اونجایی که خداوند می‌فرماید ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، کسی که از عبادت من استکبار کند، خودش رو بزرگتر ببیند، داخل جهنم خواهد شد. قبل از این می‌فرماید ان الذين تدعون من دون الله، یا آیات دیگری که می‌فرماید پس این می‌فرماید دعا کنید. بعد می‌فرماید اونایی که از عبادت امتناع می‌کنند. مفسرین گفتند که عبادت منظور اینجا دعا هست، چون قبلش هم بحث دعا کرده. اینجا دعا رو می‌فرماید کسی که امتناع کند از دعا کردن و از دعا کردن خودداری کند یا تکبر بورزد، داخل جهنم است. اونی که تکبر میکنه و چیزی رو از خدا نمیخواد. اما پیامبر اکرم علیه السلام فرمود اگه کسی از شما بند کفشش رو هم گم کرد، باز از خدا بخواهد که اون رو بهش برگردونه. مقصود چی هست؟ آیا مقصود این است که انسان عاجز باشه؟ نه، مقصود اینه که خداوند به ما قدرت میدهد که حتی برای انجام دادن کوچکترین کارها نیاز به کمک خداوند داریم و نیازمند خداوندیم و خداوند بی نیازه. و این حس، با این حس دعا کردن مهمه. فکر نکنید نباید دنیا رو بخوایم از خداوند. چرا؟ هر چی رو میخوای، غذا تو میخوای دعا کن، سلامت میخوای دعا کن، فرزند میخوای دعا کن، همه اینها رو دعا کن. من نمیگم که حتما یعنی همه دعاها عیناً همونی میشه که تو میخوای، ولی قطعاً خداوند اجابت میکنه. خداوند وعده داده به این که ادعونی استجب لکم، فرمود که دعا کنید شما را اجابت میکنم و این وعده خداونده و انسان نباید غصه قبول شدن رو داشته باشه چون خداوند وعده داده. ولی چه وقت و کی برمیگرده به اینکه خداوند خودش آگاه هست به اینکه چه زمانی برای ما مناسب این دعای ما اجابت بشه، یا اصلا شاید هم خداوند این دعا رو عین همون رو اجابت نکنه چون به ضرر ما هست، ما نمیدونیم، خداوند میدونه. چون به ضرر ما هست این رو به عنوان یک عبادت و یک اجر عظیم ذخیره میکنه برای قیامت ما و به جای اون چیزی رو به ما میده که مناسب
حال ما خواهد بود. اون کسی که همیشه دست به دعا هست ضرر نمیکنه، حتی اگر دعاش هم اجابت نشده باشه ضرری در این دنیا نمیکنه، بلکه یقینا سود خواهد کرد. چه اینکه عین همون رو بهش بده خداوند یا چیز دیگری رو به اون بده غیر از اونی که طلب کرده. مهم اینه که وقتی که دست بلند میکنی معنی کلامت این هست که خداوند قادر مطلق است و من ضعیف مطلقم. همه وجود بنی آدم ضعف و ناتوانی و عجزه. همونطوری که یکی از بزرگان میگه عجزی کنزی، عجز و ناتوانی من در مقابل خداوند گنجینه من است. این در همه دعاها این گونه است که انسان وقتی در مقابل خداوند اظهار عجز و ناتوانی کند، خداوند این رو به عنوان عبادت بزرگ از اون میپذیرد و گنجینه بزرگی از خیر و برکت رو نصیب اون خواهد کرد. اونایی که اظهار قدرت میکنن و فکر میکنند که نیازی به خداوند دعا کردن ندارن، در بدترین شرایط قرار دارن. اون فکر میکنند که نه دعا چیه، خودم میرم کار میکنم و همه چی رو دارم و هرچی هست از علم و از توانایی و از قدرت خودم است و دیگه توجهی به دعا نمی کنن. در حالی که دعا کردن اساس همه خیرات هست، اساس همه عبادات هست و اظهار عجز کردن در بارگاه خداوند بسیار مطلوب و ضروری هست. باید حتما این رو به خوبی بدونیم که نباید فکر کنیم ما میتونیم در مقابل خداوند خودمون رو خیلی مهم بدونیم، بلکه باید خودمون رو ضعیف و ذلیل و خاضع و خاشع بدونیم. این هست که در لب عبادات فرموده است اونهایی که خاشعند، اونهایی که خشوع دارند، ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة و اجر کبیر. اونهایی که همیشه خشوع خداوند رو دارن، خاشع هستند، اونها خداوند اجر بزرگی رو نصیبشون میکنه و بهشت رو نصیب اونها خواهد کرد. پس رمضان باب مهمی برای ورود به بهشت است به وسیله دعا کردن. شما هر روز در این ماه مبارک رمضان یک دعا از شما مستجاب می شود. وقت سحر، وقت افطار، وقت نیمه های شب و در هنگام نمازهایی که می خونید. شما قیام رو دارید که در اون در سجده هاش دعا می کنید و در هر بار یک دعایی از شما پذیرفته می شود. پس هیچ لحظه ای رو از این ماه مبارک از دست ندهید و لحظه اون رو با عبادت آباد کنید، با عبادات متنوع آباد کنید، اما دعا را هیچگاه فراموش نکنید. مهمترین کاری که میتونید بکنید عادت کردن به دعا خیلی مهمه. مهم اجابت نیست، مهم خود دعا هست. کسی که در روایتی اومده است از حضرت عمر میگه اون کس من حرم الدعاء حرم الخیر کله، هر کسی که محروم بشه از دعا کردن از همه خیرها محروم شده. پس سعی کنید دعا کنید که دعا بزرگترین باب خیر رو به روی شما باز میکند. از هدی و سنت پیامبر اکرم علیه السلام این بوده که دعا میکرده و بهشت رو از خدا میخواسته است. در ماه مبارک رمضان که خود دری از دروازه‌های بهشت هست، دعا را فراموش نکنید. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.